مشکلش سوختگی مدار هاف بریجشه. حالا اینجا اگه مشخص باشه میبینید که دیود مدار هاف بریج اینجا سوخته، آسیب دیده و حالا اینجا خیلی مشخص نیست. این ماسفت یکیش هم چاک خورده، یعنی منفجر شده. و بچه حتما قبل از اینی که بخواید پاور رو روش کار بکنید بیاید این مدار هاف بریجش رو تعمیر بکنید، حالا درایورهاش و دیودشو